سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان این هفته براتون این مدل رو در نظر گرفتم که یک مدل بسیار ظریفی هستش و میتونید برای بافت انواع لباس‌های زنونه از اون استفاده بکنید. کلافی که اینجا من استفاده کردم آلیز آنگورا گلد سیملی هستش که به این صورت هستش، نخهای ظریفی هست و شما میتونید برای بافت انواع لباس‌های زنونه ازش استفاده بکنید و این مدل رو ببافید. ببینید دوستان این مدل به این صورت هستش، نمای روی کار و قسمت پشت کار هم به این صورت در میاد. از 6 رج تشکیل شده و میلی هم که استفاده کردم میل شماره 2.5 هستش. برای بافت این مدل باید دونه ها رو به این صورت سر بندازید دوستان. مضربی از عدد 9 هستش و یه 6 تا دونه هم در انتها باید اضافه بکنید که از این 6 تا دونه 2 تاش برای حاشیه هست، یک دونه برای سمت چپ و یک دونه برای سمت راست که جزء مدل نمیشه. مثلا اگر بخواید 3 تا از این بافت رو داشته باشید باید به صورت 3 9 تا 27 تا و 6 تا دونه هم در انتها اضافه بکنید. خب الان من یک نمونه کوچیکی رو براتون میبافم، توضیح میدم و شما برای اینکه لباس ببافید اندازه گیری بکنید و ببینید چند تا از این گل ها رو باید ببافید و طبق اون تناسبی که بهتون گفتم سر بندازید. الان من میخوام 2 تا از اینا رو داشته باشم دیگه. 2 تا 9 تا سر انداختم الان و یه 6 تا هم در انتها اضافه کردم، یعنی 24 تا دونه سر انداختم و مدل رو توی این 24 تا براتون توضیح میدم. خب یک رج همه دونه ها رو باید از رو ببافیم. حالا شما مثلا برای لباس اگر خواستید ببافید میتونید حاشیه ببافید، کشباف ببافید یا مثلا هر مدل دیگه ای میتونید رکن ببافید، جودونه ببافید، ولی الان من یک رج از رو میبافم و مدل رو توضیح میدم براتون. این رج رو از رو میبافم. ببینید دوستان این قسمت ها همش تکراره، یعنی شبیه هم هست. این قسمت های توری شبیه هم هست و این قسمت هایی هم که به صورت این مدل مثلا پیچ افتاده اینها هم تکرار هستش. یعنی اگر شما این قسمت و این قسمت رو یاد بگیرید بقیه از تکرار همین 2 تا قسمت تشکیل شده. دونه اول که دونه حاشیه هستش این جزء مدل حساب نمیشه. این رو به این صورت از زیر میبافید. بعد دونه بعد رو یک دونه از زیر میبافم. از اینجا مدلمون شروع میشه. یک دونه از زیر میبافم، یک دونه ژوته میزنم و یه 2 تا 1 میکنم. یه 2 تا 1 میکنم و یک دونه از زیر میبافم. خب ببینید الان 1 2 3 4 5 تا دونه هستش که این دونه اول حاشیه، پس این 4 تا دونه جزء مدل حساب میشه و تکرار میشه تو قسمت های توری. پس یک دونه حاشیه که هیچی، یک دونه از زیر بافتم، یک ژوته زدم، 2 تا 1 کردم، یک دونه از زیر. مدل های پیچ به این صورت هست. بعد این قسمت 5 تا از زیر برای مدلمونه. 2 تا 3 4 5. این قسمت دوباره باید قسمت توری مدل هستش و تکرار بشه. این 4 تا دونه اولی که توضیح دادم به چه صورت بود؟ یک دونه از زیر میبافتم، یک ژوته زدم، یه 2 تا 1 کردم و یک دونه از زیر بافتم. 5 تا دونه برای مدل پیچم، 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا. بعد این قسمت آخر دوباره یک دونه از زیر میبافم، یک ژوته، یه 2 تا 1، یک دونه از زیر و دونه آخرم حاشیه هستش. حالا شما هر چند تایی که سر انداختید به همین صورت این مدل ها رو هی تکرار میکنید. رج پشت کار ببینید اون دونه هایی که 4 تا دونه‌ای که برای حاشیه هستش رج پشت کارم به همون صورت باید ببافید. یعنی ببینید یک دونه از زیر، یک ژوته، این 2 تا الان
با هم دیگه 2 تا 1 میشه و 1 دونه از زیر. پس قسمت توری بافت هم رج زیر هم رج رو به یه شکل بافته میشه. این 5 تا دونه مدل 2 تا 3 4 5 تا از رو بافته میشه. رسیدیم به این 4 تا دونه. 1 دونه از زیر بود، 1 ژوته، یه 2 تا 1، 1 دونه از زیر. دوباره 5 تا دونه که از رو هست، 2 تا 3 4 5. قسمت توری 1 دونه از زیر، 1 ژوته، 2 تا 1 میکنم، 1 دونه از زیر و دونه آخر رو هم حاشیه از زیر بافته میشه. الان رج سوم مدل هستیم. اون رج اول رو که حساب نمی کنیم. دونه اول رو از رو می بافم. خب گفتم این 4 تا دونه تو همه رج ها به همین شکل بافته میشه. از زیر 1 ژوته، 2 تا 1، 1 دونه از زیر. خب الان رسیدم به این قسمت، این 5 تا دونه که باید به این صورت ببافیم. ببینید این قسمت ها که به این شکل برجسته در اومده به این صورت هستش. این 5 تا دونه رو با هم بگیرید، 2 تا 3 4 5 تا رو به این صورت با هم بگیرید و از زیر دونه رو در بیارید. این 5 تا دونه رو فعلا در نمیاریم. میخوایم از این 5 تا دونه دوباره 5 تا دونه داشته باشیم ولی به شکل دیگه. خب الان 1 دونه. 1 دونه ژوته میزنم میشه 2 تا دونه. دوباره 1 دونه دیگه در میارم میشه 3 تا دونه. 1 ژوته میزنم 4 تا. 1 دونه دیگه در میارم میشه 5 تا. در واقع این 5 تا دونه ما دوباره همون 5 تا دونه هستش، فقط به این صورت بافتم که این مدل رو داشته باشم. خب بعد رسیدم به این 4 تا دونه مدل که به همون صورت بافته میشه. 1 دونه از زیر، 1 ژوته، 2 تا 1، 1 دونه از زیر. خب این 5 تا دونه هم دوباره مثل همین قسمت تکرار میکنمش. 2 تا 3 4 5. این 1 دونه، 1 ژوته میزنم 2 تا، 3 تا، 1 ژوته میزنم 4 تا و 1 دونه دیگه میبافم 5 تا دونه و بعد 5 تا رو در میارم به این شکل در میارم. و این قسمت آخرم 1 دونه از زیر، 1 ژوته، تکرار دیگه، 2 تا 1، 1 دونه از زیر و دونه آخر رو هم حاشیه هست از زیر میبافم. ببینید بافت ما الان به این شکل در اومده. دوستان این قسمت، این 4 تا دونه‌ای که من به جای اینکه بگم 4 تا دونه بافت توری گفتم 4 تا دونه حاشیه، که ببخشید. بعد قسمت رج بعد، یعنی رج بعد دونه اول رو از رو میبافم میرسم به این 4 تا دونه. دونه اول رو از زیر میبافم، 1 ژوته میزنم، 2 تا 1 میکنم و 1 دونه از زیر میبافم مثل رج‌های قبل. این 5 تا دونه‌ای که به این صورت هستش اینها از رو بافته میشه. 1 2 3 4 و 5. دوباره این 4 تا دونه توریمون 1 دونه از زیر میبافم، 1 ژوته میزنم، 2 تا 1 میکنم و 1 دونه از زیر بافته میشه. این 5 تا دونه از رو bafte میشه. 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا. 4 تا دونه توری، 1 دونه از زیر، 1 ژوته، 2 تا 1، 1 دونه از زیر و دونه حاشیه رو هم از زیر میبافم. رج پنجم مدل
دونه اول رو میبافم، دونه بعد از زیر یک ژوته، دو تا یکی، یک دونه از زیر، 5 تا دونه از زیر، 1 2 3 4 5. رسیدم به این 4 تا دونه بافت طولی. یک دونه از زیر، یک ژوته، دو تا یکی، یک دونه از زیر. این 5 تا دونه هم که از زیر بافته میشه. 1 2 3 4 5. 4 تا دونه بافت طولی، یک دونه از زیر، یک ژوته، دو تا یکی، یک دونه از زیر و بافت حاشیه، دونه حاشیه که از زیر بافته میشه. ببینید بافتمون الان به این شکل در اومده. خب الان رج ششم هستیم. دونه اول رو از رو میبافم، دونه بعد از زیر، یک ژوته، دو تا یکی، یک دونه از زیر. این 5 تا دونه از رو بافته میشه. خب رسیدم به این 4 تا دونه طولی. یک دونه از زیر، یک ژوته، دو تا یکی از زیر، یک دونه از زیر. 5 تا دونه، 1 2 3 4 5. این 4 تا دونه طولی، یک دونه از زیر، یک ژوته، دو تا یکی، یک دونه از زیر و دونه حاشیه از زیر بافته میشه. خب کلا بافت ما ببینید به این شکل هستش. از 6 رج تشکیل شده و این 6 رج هی باید تکرار بشه. خب یعنی دوباره باید ما از رج اول، اون رجی که از رو بافتم نه، از رجی که مدلمون رو شروع کردیم باید دوباره تکرار بشه. به چه شکل بود؟ دونه اول رو میبافتم، یک دونه از زیر، یک ژوته، دو تا یکی و یک دونه از زیر. 5 تا از زیر، 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا از زیر. اینجا یک دونه از زیر، یک ژوته، دو تا یکی، یک دونه از زیر. 5 تا از زیر، 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا. 4 تا دونه بافت طولی، یک دونه از زیر، یک ژوته، دو تا یکی، یک دونه از زیر و دونه آخر از زیر بافته میشه. خب رج دوم مدل دوباره این یک دونه از زیر، یک ژوته، دو تا یکی از زیر، یک ژوته و 5 تا دونه از رو. 5 تا، یک دونه از زیر، یک ژوته، دو تا یکی، یک دونه از زیر و این 5 تا از رو. به این 4 تا دونه طولی رسیدم. یک دونه از زیر، یک ژوته، دو تا یکی، یک دونه از زیر و دونه آخر که حاشیه است از زیر بافته میشه. خب رج سوم مدل بود دیگه دوستان که این قسمت رو که به صورت برجسته هست بافتیم. البته نیازی به توضیح نیست، شما میتونستید ویدیو رو مثلا از بزنید عقب، دوباره از رج اول تکرار بکنید، ولی این قسمت رو هم توضیح میدم براتون. یک دونه از زیر، یک ژوته، دو تا یکی، یک دونه از زیر. خب رسیدیم به این 5 تا دونه. 1 2 3 4 5 تا دونه. یک دونه در میارم، یک ژوته میزنم، 2 تا، 3 تا دونه، یک ژوته میزنم، 4 تا و این 5 تا. بافت توریم رو میبافم،
دوباره رسیدم به این قسمت 2 تا 3 4 5 یک ژوت 2 یه دونه میبافم 3 یک ژوت 4 و دونه پنجمی رو هم در میارم. قسمت توری یک دونه از زیر یک ژوته، یه دو تا یکی و یک دونه از زیر، دونه حاشیه از زیر. خب الان رج سوم هستش، رج چهارم، پنجم و ششم رو هم دقیقا مثل همین قسمت بافته میشه و دوباره هی این مدل ها تکرار میشه، یعنی از ابتدای رج تکرار میکنید تا به اون اندازه‌ای که مد نظرتون هست برسه. دوستان ببینید وقتی که تکرار میشه بافتتون به این شکل در میاره. فقط باید حواستون باشه که این مدلی که اینجا هست 5 تا دونه جمع میشه به شکل برجسته هست، تو قسمت سوم رج باید ببافید. بافتمون به این شکل در میادش. بافت بسیار زیبا و ظریفی هستش و میتونید باهاش لباس ببافید. دوستان امیدوارم که از بافت این خوشتون اومده باشه و کانال من رو همراهی بکنید. دوستان امیدوارم که همیشه شاد باشید. خدا نگهدار.